آیت الله خوانساری، آیت الله سید خوانساری سعادت بوده، درس فقه میده بوده. در منی کتابی که فقه مموری میخوانی درس خارج مختلف بحث‌های بعضی از بحث‌هایی که انسان توجه میده که تو کنه که بحثی کم ذره خطرناکه، مثلا بحث زنا، بحث مسائل زنا. من کتابات فقهی مخصص از ریزه مسئله میده. آیت الله سید خوانساری در منی درس منی تربیت منبر مایا درس خارج میخواد بیده بحثی حدود است که اونایی که زناکار هستن اونا چطور سزا میدن. آیت الله سید حسین خوانساری چی میگه زنی من؟ میگه ای طلبه ها گوشتی، ای طلبه ها ما که این روز شما درس میدون یعنی لفظ زنا را که درس میدون موضوع زنا است یک دفعه استعمال کنم دیگه زبان میگم یعنی کاری بد دیگه لفظ زنا استعمال نمونم. طلبه ها میگه واجبات توی کرده دیگه بازم کمی اکستریمیست شده درس است دیگه ده طلبگی بحث است. تو خوب زنی من اونایی که فحشا میگن آیت الله خوانساری چی میگه ما که لفظ از این زنا را که میگم تن به لازمه. علماء از ما عجیب بوده، خدا رحمت کنه ای علماء از ما رو واقعا تن از ما به لازمه که ما لفظ استعمال کنم. مو محفل های من چیه زنی من برادران من که از این محفل ها که از این گفتگوها که از این آداب مجلس ما بس باید ایمان در رکاب امام زمان است و بخشی کم در سخت میگم مجبورم بعد اوقات سخت بگم. وقتی که اگر این توجیه مانندی که ما گناه کو توجیه کنم غیبت کنم این غیبت رو من توجیه کنم عزیزانی من سرورانی عزیز برادرانی من مادری عزیز راه توبه من میشه. انسان دیگه توبه نمونه. یک صلوات بخوانم محمد یک صلوات بخوانم. اگر توجیه شروع شد توجیه معنیش اینه که ما بخیال شروع کاری بد و کاری خوب جلوه دو میتونه ولی انصافا ما و شما ها امشب باید مطمئن فکر کنید ما هم فکر کنم و خدا این گواه هست خدا این شاهد است اهل بیت شاهد است امام زمان شاهد است که نصفی اگر پورا نگی نصفی از این مجالس را به خود میخوانم چون ما هم بسیار بخطر ما هم در بی پرتگاه اشموکت زیادتر